دلایل انفجار در بندر عباس چیست و چه کسانی مسئولیت این انفجار فاجعه آمیز رو بر عهده دارند؟ چه کسانی پشت پرده این جنایت نشستند و میبایستی پاسخگو شوند؟ شادی امین هستم. در ولتاژک این هفته به این سوالات پاسخ میدم. انفجار مهیبی که در روز شنبه 6 اردیبهشت ماه مصادف با 26 آپریل 2025 در بندر عباس رخ داد، فاجعه انسانی رو رقم زد که بیش از 100 نفر کشته و 1200 زخمی تا کنون بر جای گذاشته. اجازه بدین در ابتدا مراتب تسلیتم رو به بازماندگان تمام کسانی که عزیزانشون رو در این انفجار از دست دادن اعلام بکنم و در عین حال همبستگی خودم رو با تمام کسانی که در این انفجار هولناک آسیب دیدن و تحت مداوا هستند اعلام بکنم. بعد از این انفجار جمهوری اسلامی در رسانه‌های رسمی خودش شروع کرد به توضیح و مثل همیشه انحراف افکار عمومی. بلافاصله اعلام کردند که هیچ نیروی خارجی، هیچ دولت خارجی تا کنون نقشش در این انفجار روشن نشده و مشغول بررسی هستند. این انفجارها تعداد زیادی از خونه ها و ساختمون های اطراف خودش رو تخریب کرد و تمام ماشین هایی که توی اون محوطه پارک شده بودن رو نابود کرد. در بسیاری از این گفتگوهای رسمی و اعلام موضع رسمی از سوی دولت شاهد همون دروغ‌هایی بودیم که در جریان ساختمان پلاسکو در تهران، در جریان ساختمان متروپول در آبادان و همچنین در جریان آتش‌سوزی بازار تبریز و مهمتر از اون در شلیک به هواپیمایی اوکراینی شاهدش بودیم. دروغ، قول و تضمین ایجاد کمیسیون‌های حقیقت‌یاب، ایجاد کمیسیون هایی که بتونن بررسی بکنن دلایل فاجعه رو و در نهایت هیچ. در تمام این ماجرا هیچگاه شاهد نبودیم که مسئولی استعفا بده، مسئولیت خودش رو بپذیره در قبال این فجایع. هیچگاه شاهد این نبودیم که کسی از مسئولیت خودش اخراج بشه یا حداقل حقوقش کاهش پیدا بکنه یا مسئولیتش کاهش پیدا بکنه. مسئولیت پذیری در جمهوری اسلامی کالای نایابی است که از ابتدای به کار اومدنش دائم این رو به ما نشون داده. در کشتارهاشون هیچگاه هیچ کس پاسخ نداده. در فجایع انسانی که به بار آوردن هیچگاه هیچ کس پاسخگو نبوده و این عدم پاسخگویی تا به امروز و پس از انفجار در بندر عباس نیز ادامه داره. ببینیم چه کسانی مسئولیت این انفجار رو بر عهده دارن. انفجار در بندر عباس آنقدر مهیب بود که لرزش این انفجار تا شعاع چندین کیلومتری حس می شد. صدای این انفجار در جزیره قشم یعنی چیزی نزدیک به 27 کیلومتر اونورتر شنیده شده. یعنی عمق فاجعه بزرگتر از آن چیزی است که تاکنون منابع رسمی حتی گزارش دادند. ببینیم انفجار کجا اتفاق افتاده. این انفجار در محلی که متعلق به شرکت خدماتی بندری و دریایی سینا هست رخ داده. حالا این شرکت سینا اصلا کی هست؟ مدیر مسئولش فردی است به نام سعید جعفری. سعید جعفری منتسب هست از سوی کس دیگری به نام رضا ایلاتی. رضا ایلاتی مسئول هلدینگ بزرگتری است که بزرگترین شرکت صنعت حمل و نقل در ایران رو صاحبه. هلدینگ بزرگی که ازش اسم بردم شرکتی است به نام پایا برتر سینا. این هلدینگ زیر مجموعه است از بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی. بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی یادتون میاد همون بنیادیه که علی خامنه‌ای بالاش نشسته و از هر گونه گزارش‌دهی به نهادهای دولتی خلاص است، از 100 دولت آزاد و مالیات هم نمیپردازد. از پرداخت مالیات معاف است. بزرگترین شرکت صنعت حمل و نقل در ایران
زیر نظر کسی نیست جز حسین دهقان از فرماندهان اسبق سپاه. یعنی مجموعه این هرم سرش وصل است به علی خامنه‌ای به عنوان صاحب تمام این دستگاه عریض و طویلی که به هیچ کس پاسخگو نیست. هنگامی که این انفجار رخ داد، دولت به فاصله 2 روز اطلاعیه فوری منتشر کرد و در اون صحبت از قصور در رعایت اصول امنیتی کرد. به همین سادگی، قصور در رعایت مسائل امنیتی. ما هنوز نمیدونیم این قصور دقیقاً کجا رخ داده. آیا در اون جایی است که میبایستی امکاناتی برای جلوگیری از چنین فجایعی خریداری بشه، یعنی پولش رو گذاشتن کنار به جای خرج و تأمین امنیت کارکنان اون محل، یا نهادهای نظارتی که بر انبارداری غیر استاندارد نظارت بکنن و مانعش بشن. آنچه که بی اهمیت در جمهوری اسلامی جان انسان هاست. و در هر موردی از این فجایع که رخ داده، این مردم بودن که هزینه دادن، هزینه های گزاف. احسان معزن، معاون روابط عمومی نیروی دریایی سپاه، در پاسخ به پرسشی آیا درسته که کشتی حامل کالای نظامی باعث این انفجار شده، همون چیزی که رویترز و بقیه رسانه‌های بین‌المللی هم نوشتند، یعنی موادی که برای ساخت سوخت موشک ازش استفاده میشه، و در پاسخ میگه ما نه اطلاعی داریم و نه مأموریتی در اونجا داشتیم. به همین سادگی. بعدم تعریف میکنه از تمام امکاناتی که 26 تا آمبولانس گذاشتیم در اختیارشون، هلیکوپتر در اختیارشون گذاشتیم، بیمارستان سپاه در اختیارشون گذاشتیم، یعنی باز هم امکانات بهداشتی، امکانات امنیتی و ایمنی اونجا در اختیار سپاه است. مگه مهمه بیش از 100 انسان کشته بشن در انفجاری که بسیار هم ما رو یاد انفجار بندر بیروت میندازه؟ یادتون میاد با هزاران کشته. شما میبینید که چطور مافیای اقتصادی در هم تنیده‌ای، نظامی و غیر نظامی، در تمام عرصه‌های این مملکت مشغول دزدی و غارت مردمن و در نهایت هزینه هر اتفاقی رو دقیقاً دارن همین مردم میپردازن. حسین ظفری، رئیس کمیسیون بحران، اومد و گفت مواد خطرناک و انبارداری غیر اصولی و یک آتش سوزی باعث این فاجعه شدند. کدوم مواد خطرناک؟ آتش سوزی دلیلش چه بود؟ بعد ببینید قولی که پزشکیان رئیس جمهور این مملکت به مردم میده برای بررسی، ببینیم چجوری داره عمل میکنه. به این صحنه نگاه کنید. این دقیقاً محله که انفجار صورت گرفته و گودالی تقریباً به طول، یعنی عمق 30 تا 40 متر و شعاع 200 متر در واقع اتفاق افتاده که الان بعضن دوستان آمدن کارشناسی میکنن. ما هم داریم اینجا چه قسمتی داریم فیلمبرداری میکنیم که بفرستیم برای شما عزیزان. این هم سوله‌ای بوده که در واقع شما از توی تلویزیون مشاهده میکردیم. الان دقیقا همین اصلا چیزی به عنوان یعنی شرکت یا محوطه سازی هیچ اصلا خرابه به تمام معنی در واقع. اینجا چند تا ماشینای یکی از رفیقای همکارم از اصفهان بودن که الان آثاری از ماشین نیست. زنگ زده ما آمدیم اینجا ببینیم آثاری از ماشین هست که اصلا کلا یک تپه از ضایعات شده در واقع. اینها بدون هیچ امکاناتی، بدون هیچ دستگاهی در اون چاله عظیم انفجار دارن قدم میزنن. انگار چند تا مردن که داشتن گل کوچیک بازی میکردن، توپ فوتبالشون افتاده تو این چاله و رفتن ورش دارن. به همین سادگی و در همین حد احمقانه. نتیجه گزارش اینها قطعاً در خدمت
لاپوشانی جنایت عظیمی است که جمهوری اسلامی نه فقط در اینجا بلکه در تمام کارخانه ها و نهادهای تولیدی سالانه جان هزاران کارگر رو قربانی میکنه. مگه در معادن ندیدیم؟ گمان زنی در مورد اینکه امکان دارد دست یک نیروی خارجی در کار باشد نیست به وفور شنیده شد، چرا که همزمانی تاریخ این انفجار با آغاز دور سوم مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا عده‌ای رو به این فکر مینداخت که نکنه اسرائیل پشت این مسئله است. مگه نمیشه باشه؟ یعنی حتی محمد سرافراز رئیس سابق صدا و سیما گماشته خامنه‌ای در این مقام در توییتی می نویسه آمریکا پای میز مذاکره میشینه و اسرائیل عملیات رو انجام میده. سابقش هم هست در خاک ایران یا در مرزهای هوایی ایران حمله به جایی که دوست داشته ترور کنه یا موشک بندازه. کسانی که مدافع این سیاست هستند رو گوش بدید. پرسید با اطمینان میگم علیرغم اینکه دشمن هرچه جنگ و جنگ آور است، ولی با اطمینان میگم جنگ 100 بهتر از نظام نکبت اسلامی است، برای اینکه خطرشو داره. میگی بمباران اتمی یا نظام نکبت اسلامی؟ حالا برید صحبتامو تخدیر کنید. میگم نظام نکبت اسلامی از هر بمباران اتمی بدتره، از ناکازاکی بدتره، از هیروشیما بدتره. نظام نکبت اسلامی یعنی جنایت و خونخواهی که در این صدا هست مردم رو گوشت دم توپ رسیدن به سیاستش میدونه. انقلاب رو بمب اتمی نمیکنه. درنده خویی شماست که مردم براش ارزش ندارن، مردم براتون ارزشی ندارن. در جنگ 8 ساله جمهوری اسلامی همینو میگفت. در جنگ علیه مردم کرد هم همینو میگفت. برای شما بمب اتم ابزاری برای رسیدن به هدفتونه. یعنی هدف هر وسیله‌ای رو برای شما توجیه میکنه. و ایشون چون زورش به جمهوری اسلامی نرسیده خواهان بمب اتم تا معضل جمهوری اسلامی رو حل کنه. سیاستی که معیارش خوشبختی انسان نباشه از توش چنین لجنی بیرون میزنه. یا اونای دیگه که گفتن اگر راه حل نظامی هم راه حلتون نیست، یعنی اگه نمیخواین هم جنگ کنی، حالا یه جوری بالاخره به ما کمک کنی. این مردم 85 میلیون ارتش شما هست. تنها راهی که و حرفی است که من به مقامات مختلف سیاسی در کشورهای مختلف زدم و میزنم این استش که اگر دیپلماسی به جای نرسیده و راه اصلی راه برخورد نظامی نیست، تنها راهی که براتون باقی میمونه حمایت از مردم ایران هست، چون اونها هستن راه حل و اونها هستن که میتونن اون ارتش طبیعی در محل باشد برای انتقال از این نظام و فرای نظام به نظام بعدی. درست همونطور که جمهوری اسلامی مردم ایران رو به عنوان امت میبینه، در خدمت ظهور مهدی موعود و صدور انقلابش و هر گونه هزینه‌ای رو بر اونا روا داره، اینها هم ملت ایران رو 85 میلیون سرباز هر کسی میدونن که برای منافعش در ایران داره تلاش میکنه. کی هست که ندونه جمهوری اسلامی و اسرائیل، دولت اسرائیل، بقاشون به بقای یکدیگر گره خورده. جمهوری اسلامی در تمام این سالها تحت عنوان نابودی اسرائیل در منطقه امپراتوری خودش رو ایجاد کرده، نیروهای نیابتی خودش رو ایجاد کرده بود و اسرائیل تحت عنوان خطر جمهوری اسلامی دائم دستگاه نظامیش رو گسترده و گسترده تر کرده و از کشورهای مختلف حمایت گرفته. این وضعیتی است که ما در اون به سر میبریم. اگر این انفجار دلیلش عملیات اسرائیل باشه، به ما نشون میده که در نهایت در چنین نوع درگیری‌های مردم قربانی هستن. مهم نیست جمهوری اسلامی
عامل چنین فاجعه است یا دولت اسرائیل؟ بازنده اصلی و کسانی که هزینه میدن مردمی هستن که تو این کشور دارن زندگی میکنن. قرارم هست اونها انقلاب کنن، قرار اونها خودشون رو از شر جمهوری اسلامی خلاص بکنن و دیر نخواهد بود که خشم فروخفته مردمی که چنین فجایعی رو تحمل میکنن اونها رو به خیابون و فریادهایی بکشونه که به طرف نهادهای دولتی، دستگاه نظامی، پلیس و ارتشش، سپاه و بسیجش حمله میکنن، یکی یکی سنگرها رو فتح میکنن و این ممکن نیست مگر یک سازماندهی از سوی نیرویی که قادر سازماندهی بکنه. و از اون جایی که این گفتار در آستانه اول ماه هم صورت میگیره میخوام اشاره بکنم به نقش طبقه کارگر ایران در این روند. نیروی متشکلی که از فضای کار خودش، از فضای تولیدی خودش بیرون میاد، به خیابون ها میریزه، مردم دیگر رو با خواسته ها و مطالباتش همراه میکنه و مردم میبینند که رهبری اون جاییست که داره سازماندهی میکنه و جلو میره، جمهوری اسلامی و تمام ارکانش رو به لرزه میندازه. این اون روندیست که ما شاهدش خواهیم بود. در پی هر کدوم از این فجایع تنها آنچه که برای ما میمونه تلاش برای سرنگونی جمهوری اسلامی است. هر گونه تقاضایی برای حمله نظامی، هر گونه تلاشی برای حفظ حاکمیت جمهوری اسلامی، هر دو روی یک سکه. آن سیاستی است که نه مردم براش مهمن، نه جان و مال و آینده اونها. از بندر عباس بوی باروت و دود و خون می آید، اما صدایی در گوش ما پس از این فاجعه تکرار کنان میپرسه آیا اگر چنانچه مردم در پی چنین رنج و دردهایی بیان و حقشون رو فریاد بکنن و برای سرنگونی جمهوری اسلامی دوباره بخوان هزینه بدن، ما چقدر آماده ایم که در سطح جهانی حمایت لازم رو تأمین بکنیم، پشتشون بایستیم، تنهاشون نذاریم، ارتش ازشون نسازیم برای یک دولت جنایتکار که همین امروز در روز روشن داره جنایت علیه بشریت و نسل کشی مرتکب میشه. نتانیاهو متحد من نیست. بله، من در کنار نتانیاهو هستم، در کنار اسرائیل هستم، به صراحتم عنوان میکنم، افتخارم میکنم. همون قدری میبایستی علیه دولت جنایتکار خودی بجنگیم که اجازه ندیم دولت جنایتکاری از خارج بخواد برای سرنوشت ما تعیین تکلیف بکنه. این سوال و بسیاری سوالها و فکرهای دیگه درسهای فجایع این چنینی هستند. منتظر رسیدگی دولت و گزارشش نشیم. خانواده ها حق دارن پیگیری بکنن، خانواده ها حق دارن شورش بکنن و بخوان حقشون از این دولت، خانه روشن شدن ماجرا بشن، خسارت بخوان و امنیت بخوان و اون جاهایی که این انفجارها رخ نداده تضمینهای کافی بخوان، شفافیت بخوان. درد چنین فجایعی اونجاست که برای عده‌ای که سیاست براشون قدرت و جابجایی قدرت، ندیدن مردم، نبودن مردم در معادلات و تحلیل هاشون، اونجا جاییست که این خلأ رو تنها یک نیروی انقلابی با نگاه و اندیشه انسان دوستانه میتونه پر بکنه. هر تحلیلی داشته باشیم، مادامی که به اسناد پشت پرده چنین جنایات و فجایعی دسترسی نداشته باشیم، نمیتونیم از تمام حقیقت آگاه بشیم. چه جمهوری اسلامی، چه نشانه ای از سوی اسرائیل برای تاثیرگذاری بر روند مذاکرات، در هر دو مورد جنایتی رخ داده که هزینه‌اش توسط مردم پرداخت شده. به این جنایات، به این فجایع با سرنگونی جمهوری اسلامی و نشان دادن انگشت هشدار
به تمام آنهایی که پس از این سرنگونی برای حفظ منافعشون در ایران و غارت منابع این مملکت خیز برداشتن بهشون بگیم سرنوشت این کشور اگر قرار است توسط خرد این مردم تأمین بشه قطعاً جایی برای دستان دراز و آلوده به خون شما نداره. این پیامی است که فاجعه ناروشن انفجار در بندر عباس و کشته شدن بیش از 100 نفر و زخمی و مجروح شدن بیش از 1200 نفر به ما میگه. ممنون که ولتاژک رو با من دنبال کردین. اگر دوست داشتین برای دوستانتونم بفرستین و کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنین. به امید روزهای بهتر تا برنامه دیگر.